چیزی شده؟ من راستش میخواستم باهاتون مشورت کنم. حتما. البته از جریان شما کم و بیش خبر دارین. بله خبر دارم. روزگار. و اینو فقط شما میدونین. نورسما نیازی نیست گردنتو خم کنی. این چیز خیلی زیباییه. آخه من زیاد به این چیزا عادت ندارم. قبل از هر کس و هر چیز اینجا خواسته توی که مهمه. ولی خب خواسته های من اصلا به منطق و خانوادم نمیخوره. به قلبت میخوره؟ قلب که خطا میره، غیر از اینه. حتی ریتمش هم عوض میشه. اما خب منطق روی یه مسیر پیش میره. واسه همین قلب همیشه غم میاره. منطقم پشیمونی میاره. اینو یادت باشه. آدم توی یه مسیر راست بیشتر خطا میکنه نورسما از سر غفلتش. میگی راه راسته چی میتونه پیش بیاد؟ زندگی تو هم اینطور بود. اما چی شد؟ دلت اومد وسط.